پیکر تراشی خوب، من شاعر این شکست دل این بخت مردم. پیکر تراشی پیر، بگذار تا بگویم مبرورتر شدی. عمری با پنجه های تو رشت آنگه که خوز مرمر خاموش و سنگ دل یک پیکری ظریف پر از ناز میشه. یا از دو چشم روشن و گیسوی تابدار نیازی امید میرفتیم و راز میکشیم. آنگه به پنجه های خودم طعنه میزنم وانگه برای خاطر خود گیرم طعنه برای این که به جای تو نیست. السلام علیکم و علام علیکم من طبیع خدا. کمال افتخار و مسرت دارم از این که بایش ریکسی فالت های هنری و سخنگوی اتحادی سرتاسری هنرمندان افغانستان حضور شما هموطنان ارجمند و مهمانان گرامی را در این حفلیه باشکوهی که به منظور بزرگداشت از شاعره مبتکر ممتاز و جوان کشور محترم بهار سعید الهان توسط هنرمند عالی مقام و فرهیخته کشور پروفسور حیزرزاد و ارادتمندان تدبیر گردیده است وکالتا خیر مقدم و خوش آمدید میگویم و مجلس را افتتاح میکنم. پروفسور حیزرزاد پیکرتراش شهیر و موفق از دو سال بیشتر به این طرف در پهلوی مصروفیت های رسمی که دارن روی مجسمه نیمتنهی محترمه بهار سعید کار کرده و پس از تکمیل این اکیمشب این تحفه ارزشمند و کمبها را و پربها را شخصا اندکی بعد به محترمه بهار سعید اهدا کرد. حضور این دو هنرمند که موقف والایشان در پهلوی دیگر هنرمندان چون ستاره های تابنده و پرفروغی در آسمان ادب و هنر کشور می درخشند از شهرت و محبوبیت آفاقی برخوردار هستند. و اکنون به ما موقع آن را می دهد تا احساسات بی شایبه خود را به هر دویشان یعنی سخن تراش و پیکر تراش که حیثیت و مقام هنریشان را میتوان به دو کوپاهای یا توی تاور هنری تشبیه کرد تا بروزه. از صاحب نظران هنر و فرهنگ، شعر و موسیقی و دوستان نهایت گرامی به اصطلاح نیویورکی ها میبینم اظهار فوق‌العاده خوشی میکنم. این جانب به دعوت استاد محترم و هنرمند بلند پایه و یگانه ایکل تراش چهره دست افغان استاد حیدرزاد از لس آنجلس و محفل امشب آمدیم و اینا مرا افتخار بخشیدن. از استاد مهجور یک جهان ممنون. شما لطف کردین خوب کرده و عقیم. دوستان عزیز ما چون از ویسکوس به اصطلاح آمدیم از شهر لس آنجلس ما هم کوتا سخنی امشب دارم که میخواییم خدمت شما تقدیم کنم. این رکای خودم پس میکنم. افغانان گرامی، ما همه در شرایط زندگی میکنیم که کشور باستانی و زیبای ما افغانستان و ملت رنجیده ما در یک مقطعی بسیار اساس تاریخ قرار دارد. متاسفانه شرایط ناسازگار سیاسی چنان فضای اختناق و بیفرهنگی را وجود آورده که گاه گاهی فراموش میکنیم که آیا ما هم از فرهنگ و هنر، موسیقی و علمی برخوردار بودیم یا نه؟ ولی آیا کشور ما روز زادگاه مولانا جلال الدین محمد بلخی، ابن سینای بلخی، خواجه عبدالله انصار، سید جمال الدین افغانی اسدآبادی، فروخی سیستانی و امثال آن نبود؟ مگر تمدن باختر که شهر زیبای بلخ نمایانگار آن است و مایان تعلق نداشت؟
و چی تا باید بارگی مجسمه های گلپیکر بودا که در قلب در دامنه های خاموش و در قلب افغانستان عزیز حق گریده بود به بارگی ناپدید شد؟ آیا اینها همه تصادفی بودن؟ پاسخ به این سوالات را شاید نسل های آینده اگر افغانستان در صحنه بین المللی باشد که انشاءالله خواهد بود جواب خواهد داد. گرچه سیاست در تار و پود ما هم افغان ها دمیده و متاسفانه سیاست و سیاست مداران رنگ و بوی زندگی ما را تغییر داده است، ولی امشب از شعر و موسیقی و استعدادهای هنری خود صحبت خواهیم کرد و درود بفرستیم به آنانی که نمیگذارند تا مشهد درخشان هنر و فرهنگ افغانستانی عزیز خاموش گردد. دوستان گرامی، آن از استاد محترم حیدرزاد خواهش میکنیم که روی استیج تشریف بیارند. بسم الله الرحمن الرحیم. هنرمندان، هنر دوستان و مهمانان عالی قدر، به محفل هنری سخن‌تراش و پیکرتراش خوش آمدید. و با تشافاوری خود این شب را چراغان و ما را سرفراز ساختید. پیش از اینکه چند کلمه درباره ستاره درخشان امشب صحبت کنم، اجازه می خواهیم تشکرات قلبی خود را خدمت شاعره مرتکب و بالاگهر خانبار سعید الهان و جناب محترم الهان صاحب از فاصله طولانی قبل شدن و ما را افتخار بخشیدن تقدیم کنم. همچنان از استادان عالی قدر و هنرمندان محبوبی که در این برنامه با ما سهم فعال گرفتن اظهار سپاسگزاری نموده و غرض قدردانی اسمهایشان در اخیر برنامه قرار داد شد. قراره که قبلا یادآور شدم هر قطعه شعر بهار از خود یک جهان دارد. امشب هر قدر که درباره شخصیت بهار و رویش هنریش از لحاظ نوآوری در شعر فارسی اشعار مبتکر و خوشقلیه و انقلابی از صحبت کنیم هنوز کم است. خوشبختانه امشب صاحبان اهل قلم و ادبیات دری و فارسی تشریف دارم که برای خود اجازه نمیدم وقت گرانبهای شما را در این مورد بگیرم، زیرا من سخن‌تراز نیستم، صرف پیکرتراش هستم. بها با عیس یک هنرمند واقعی برای خودش حق میدهد آزادانه بیندیشد و عواملی که وی را متأثر ساخته با احساس لطیف خود آن را در پیکر شعر بیاورد، بدون ترس و بیم که ببادا کسی خوشش بیاید یا نه، یا بفهمد یا نه. شجاعانه و برهنه بیان میدارد. در اخیر یک نکته بسیار مهم را نباید فراموش کرد که در همه جوامع هنرمندان واقعی بی‌صبرانه با یک تلاش پیگیر چند قدم جلو از زمان و محیطش در حرکت می باشد. هنر هنرمند در آن هنر است که هنرش در جامعه ناشنا و نو باشد. تشکر. حالا می‌خواهم از خانم سعید تشریف گرم تا مجسمه را خدمتشان تقدیم کنیم. با سلامت.